پرشن میدیا با افتخار تقدیم می کند. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم عجل لولیک الفرج. و عرض سلام به شما عزیزان و حضورگواران. در ادامه مباحثی که داشتیم در رابطه با روایت انحراف، بررسی مباحث مربوط به حلقه انحرافی دور و بر آقای احمدی نژاد و تأثیراتی که رویشون واقعا گذاشته بودن، ما به یکی از مباحث مهمی میپردازیم که احمدی نژاد واقعا کج خلقی کرده بود و در مقابل قانون تمرد کرده بود. اومده بود سعید مرتضوی رو در اسفند سال 1390 به ریاست سازمان تأمین اجتماعی منصوب میکنه. مجلس شورای اسلامی اون زمان به خاطر اتهامات اقتصادی و مسائل مربوط به بازداشتگاه کهریزک که آقای مرتضوی اونجا اتهاماتی رو داشت، ما نمیگیم قطعا مجرم بود ولی بالاخره اتهاماتی رو داشت، اتهام رو داشت، حالا مجرم نبود ولی یک بحثایی به ایشون به حال اتهام بود. مجلس گفتش که شما آقای رئیس جمهور، شما باید سعید مرتضوی رو برکنار بکنی و حق نداره چنین کاری رو انجام بدی. اما جالبه و مجلس این اختیار رو داشت و جالبه که محمود احمدی نژاد به طرز عجیبی در برابر این خواسته مجلس مقاومت میکنه و فضای سیاسی کشور رو ملتهب میکنه. جوانایی که امروز 20 خورده سالشونه و اینقدر تعصبی از آقای احمدی نژاد دفاع میکنن، سال 90 و اسفند سال 90 رو یادشون نیست، 10 سال قبل رو، دقیقاً 10 سال قبل میشه یادشون نیست، اونم 10 ساله بودن این عزیزان. این مباحث رو شاید یادشون نباشه که چه آشوبی توی کشور، آشوب سیاسی منظورم، نه حالا تظاهرات اینا منظورم نه، ولوشوی سیاسی. تو آقا رئیس جمهور از مجلس تمکین نمیکنه، فلان میکنه، خیلی بحث ها شده بود، من دقیقاً یادمه و جلوی این قضیه ایستاد احمدی نژاد. سر این قضیه نکنید خب سازمان تأمین اجتماعی زیر نظر کیه؟ وزیر تعاون دیگه، زیر نظر وزیر تعاون کار و رفاه اجتماعی بود. خب مجلس که نمیخواست احمدی نژاد که عزل کنه که، ولی وزیری که میتونست عزل بکنه که به خاطر این کارشون، به خاطر این انتصاب، حالا وزیر میتونست از خودش دفاع بکنه که آقا من نقشی نداشتم، خود احمدی نژاد این کارو کرد. خب بالاخره به حال به پای وزیر نوشته میشه. مجلس میاد، عرضم به حضور شما، در 15 بهمن سال 91، یعنی فکر کنید از اسفند سال 90 تا بهمن سال 91، یعنی تقریبا 11 ماه این دعواهای ادامه داشت. در 15 بهمن سال 91 مجلس میاد استیضاح میکنه عبدالرضا شیخ الاسلامی وزیر تعاون کار و رفاه اجتماعی رو. چرا؟ چون به حکم دیوان عدالت اداری تمکین نمیکنه. دیوان عدالت اداری حکم میده به برکناری سعید مرتضوی، اما وزیر تمکین نمیکنه. حالا میگم این وزیرم تمکین نمیکنه، احتمالاً احمدی نژاد بهش گفت دیگه، احتمال میشه این رو داد. اینها رو بگیر، اینا رو به این طرفداران احمدی نژاد بگین، بابا فردی که علنا داره این قدر بیقانونی میکنه، علنا جلوی دستور دیوان عدالت اداری که تقریبا یکی از بالاترین نهادهاست در کشور تو بحث اجرا و تو بحث حکم که بین اختلافاتی که میشه بین دستگاه‌های دولتی حکم صادر میکنه، شما جلوی این دستگاه ایستادی، بعد ادعا میکنه که قانون مدار هستی و ادعا میکنه که میخوای بیای تو انتخابات و شورای نگهبان، مثلا شورای نگهبان تیکه میندازی. به همین خاطر این وزیر برکنار شد. اما جالب اینه، نکته مهمی که باز همین عزیزانی که این زمانه 20-22 سالشونه، اون زمان رو خیلی یادشون نیست، حتی عزیزانی که تا 25 سال هم باشن اون زمان خیلی یادشون نمیاد، تقریبا 10 سال قبل رو یادشون شاید نیاد که چه جلسه استیضاحی بود. یعنی معروف شده بود به یک شنبه سیاه، و واقعا جلسه دردآوری بود. من یادمه از تلویزیون یا از رادیو داشت پخش مستقیم میشد، اینو من الان حضور ذهن ندارم کدوم بود، تلویزیون بود یا رادیو، ولی واقعا داشتم نگاه میکردم، خیلی واقعا اسفناک بود که این صحنه هایی که احمدی نژاد پدید آورد اون روز خیلی دردناک بود. در اون جلسه استیضاح احمدی نژاد اول میاد یک فیلمی رو پخش میکنه که به صورت مخفیانه ضبط شده بود
که برادر آقای لاریجانی رئیس مجلس، یکی از برادرهاشون، دقیقاً نمیدونم کدوم بود، یکی از برادرهای ایشون میره دیداری رو با یکی از مسئولین دولتی در دفتر اون فرد دولتی انجام میده و اونا ناجوان مردانه دوربین کار گذاشته بودن. مثل حرفای رد و بدل میشه و مباحثی گفته میشه و احمدی نژاد میاد اون فیلمی که به صورت مخفیانه ضبط شده بود رو به عنوان یک اتهام علیه رئیس مجلس و رئیس قوه قضاییه مطرح میکنه. یعنی میگه داداش شما که اینجوری بود، پس این اتهام به شما و برادر شما که آقای اون لاریجانی صادق باشه، رئیس قوه قضاییه، این اتهام به شما هم سرایت میکنه. خب این اقدامش اصلا واقعا تنش سیاسی عجیبی رو تو کشور ایجاد کرد. کی 15 بهمن سال 91، یعنی چند ماه مونده بود به انتخابات سال 92، چند ماه مونده بود دیگه، تقریبا بهمن اسفند تقریبا 2-3 ماه مونده بود دیگه، تقریبا 2-3 ماه مونده بود به انتخابات سال 92. ببینید این که ما میگیم احمدی نژاد با یک سری از این تندروی‌ها و کارهای خلاف رویش باعث شد که روحانی رأی بیاره، حداقل یکی از دلایل، نمیگیم تنها دلیل، به عنوان یکی از دلایل مطرح میکنیم همین هاست. اون زمان رو ای کاش عزیزان یاد بیارن، عزیزانی که سال 92 رو، سال بهمن سال 91 این جلسه مجلس رو یادشون میاد، به این جوانای عزیز بگن شما که اینقدر تعصبی داری از احمدی نژاد دفاع میکنی، این جلسه رو یاد داری؟ این جلسه رو اصلا میدونی؟ همین الان تو اینترنت سرچ کنید دوستان، تو اینترنت سرچ کنید ببینید، ببینید جلسه استیضاح وزیر کار زمان احمدی نژاد، فیلمش میاد، فیلمش هست کامل، میاد نگاه کنید. آقا تاریخ دیگه، تاریخ میشه نگاه بکنه، تاریخ شفاهیه، قشنگ حرفای احمدی نژاد هست، برش حرفای لاریجانی، حتما نگاه بکنید. اصلا حرفایی که احمدی نژاد اون روز میزنه فوق العاده حرفای بدی بود. حالا من نمیگم لاریجانی هم کار خوبی کردن، خواهم گفتم جمله رهبر رو خواهم گفت، توضیح خواهم داد، ولی میخوام بگم خیلی احمدی نژاد کار زشتی کرد. شما یه نفر رو دعوت میکنید تو دفترت، بعد ازش مخفیانه فیلم میگیری، بعد اونو پخش میکنی. به قول حضرت آقا این هم خلاف اخلاق هم خلاف شرع. سند میخواستی رو کنی، بسم الله مخفیانه بده به قوه قضاییه، تمام شد. قوه قضاییه فکر کردی کاری نمیکنه، بده اصلا بده به رهبری، تمام شد. این فیلم آقای احمدی نژاد میخواستی آتو بگیری، این فیلمو دادی به رهبر، تمام شد. خب رهبر که دیگه بالاتر از همه، تو چرا اومدی تو مجلس این رو پخش کردی؟ اصلا واقعا فضا بعد از اون یک فضای التهابی شد. مردم اینا رو دیدن، گفتن نگاه کنید لاریجانی که اصولگرا، اون زمان اسمن اصولگرا بود دیگه، اسمن احمدی نژاد هم که اصولگرا، ببین دو نفر انقلابی چطور دارن به هم دیگه میتوپن، پس همه انقلابیان نعوذ بالله از جانب بعضی دارم میگم همه انقلابی‌ها پس دزدن، پس بهتره بریم به غیر انقلابی‌ها و به غیر اصولگراها رأی بدیم. این شد که شد. اگر احمدی نژاد همون رویه 4 سال اول رو داشت، اصلا محال ممکن بود روحانی رأی بیاره، محال ممکن بود. این که ما هی داریم تأکید میکنیم این لج و لجبازی های احمدی نژاد باعث شد که مردم بعد از احمدی نژاد از نیروهای انقلابی و اصولگرا روی گردان بشن، حرف حقه. هر کس وقایع 1-2 سال آخر زمان احمدی نژاد رو قشنگ تبیین بکنه، قشنگ بیاره جلو رو صفحه کاغذ، اینا رو تجزیه تحلیل بکنه، به این حرف ما میرسه که قطعاً یکی از دلایل رأی‌آوری آقای روحانی و عدم رأی آوری نیروهای انقلابی این لج و لجبازی های احمدی نژاد بود. این چه کاری بود اومدی تو مجلس کردی؟ حتما عزیزان اون فیلمو برن ببینن، فیلمی که تو مجلس بود و اختشاش شد. خب این اقدامش فوق العاده. نکن رهبر حضرت آقا چند روز بعد از این در 28 بهمن ماه سال 91 با مردم شریف استان آذربایجان شرقی دیدار داشت، چون 29 بهمن که سادروز 40 شهدای تبریز بود در سال 56، 40 شهدای تبریز بود. حضرت آقا هر سال 29 بهمن، ایام 29 بهمن با عزیزان تبریزی و آذربایجان شرقی سخنرانی داره. در اون سخنرانی حضرت آقا این مطالب، من این مطلب رو خدمت شما بخونم، میفرمایند قضیه‌ای در مجلس پیش آمد، قضیه بدی بود، قضیه نامناسبی بود، هم ملت را ناراحت کرد، هم نخبگان را ناراحت کرد، هم ملت هم خواص. بنده حقیر هم از 2 جهت ناراحت شدم. من یادمه که اینو که حضرت آقا گفته بود مردم ذره گریه کرده بودن. هم خودم در مقابل این قضایا احساس تأثیر میکنم، هم به خاطر ناراحتی مردم انسان احساس تأثیر میکند. خب حالا حضرت آقا اینجا بعد داره احمدی نژاد رو میکوبه. چی میگه؟ خب رئیس یک قوه به استناد یک اتهام ثابت نشده و مطرح نشده در دادگاه 2 قوه دیگر را متهم میکند، این کار بدی است. رئیس قوه احمدی نژاد
میاد به عنوان یک اتهامی که ثابت نشده، همون فیلمه، این اتهام که هنوز ثابت نکردی، بله حالا اتهام زدی، خیلی خوب، ثابت شد، دادگاه رفت، نه پس حق نداری علنیش بکنی. میاد رئیس دو قوه دیگه متهم میکنه، چون احمدی نژاد گفته بود به لاریجانی ها، به دو تا لاریجانی رئیس قوه که داداش شما که اینجوری، پس شما اینجوری هستین. آقا میفرمایند این کار بدی است، کار نامناسب، حالا گوش کنید، کار نامناسبی است، هم خلاف شرع است، یک، هم خلاف قانون است، دو، هم خلاف اخلاق است، سه، هم تضییع حقوق اساسی مردم است، چهار. یعنی دیگه همون اخلاق و شرع دیگه تمام شد رفت. احمدی نژادی که تقوای سیاسی نداره، اینقدر به راحتی، جالبه این تقوا نداشتنش به طرفداراش هم سرایت کرده بود. من همون زمان سال 91 اوج درگیری‌های فکریم و بحثیم بود با همین طرفدارای احمدی نژاد، چه اون تو زمانی که دانشگاه بودیم، تا 99 که تقریبا دانشگاه تمام شده بود، اون زمانی که همین تو شهر خودمون تو بعضی از عزیزان بسیجی که طرفدار خیلی سرسخت احمدی نژاد بود، حتی بسیجای خوب هم داشتیم، بسیجای اینجوری هم متأسفانه داشتیم، همین بحثا رو داشتیم می‌کردیم. اتفاقا جالب می‌دونید چیه؟ من خاطره‌مو بگم، چون قرار شد من تو این بحثا خاطرات خودم رو هم بگم. اون روزی که احمدی نژاد تو مجلس این غلطکاری رو کرد و این حرفای زشت رو زد و کار زشت رو کرد، فرداش یکی از عزیزان بسیجی رو من دیدم. حالا بسیجی دارم میگم خوب بعد همه جا هست. یکی از این عزیزانی که طرفدار احمدی نژاد بود رو من دیدم، خیلی هم آتشی بود، از اون طرفدارای گفتم دیدی کار احمدی نژاد چقدر زشت بود؟ برگشت به من گفتش که نه، کی گفت زشت بود؟ گفتم آقا داداش این اومد یه فیلم مخفیانه رو اومد علنی پخش کرد. گفت نه، کی گفته بد بود؟ اصلا بد نبود، کار خوبی کرد که لو داد، فقط زمانش بد بود. یعنی الان اگه نمی‌کرد بهتر بود، ولی زمانش بد بود، ولی اصل کار خوب بود. ببینید این که میگم بسیاری از طرفداران احمدی نژاد مبانی رو نمیشناسند اینجاست. اگر طرف مبانی اعتقادیش قوی بود، همون توصیه که حاج آقا نبویان به ما کرد، گفت آقا بهش گفتیم تو کار سیاسی چیکار کنیم، آقای نبویان میخوایم کار سیاسی بکنیم، تحلیل‌های سیاسی بکنیم، همون اول به ما گفت آقا برو اول اعتقاداتتو کامل کن، اخلاقیاتو کامل کن، بعد پاشو بیا. نکنید این حرف آقای نبویان اینجا خودشو نشون میده. اگر کسی تقوای سیاسی داشت، اگر کسی مبانی اعتقادیش رو کامل کرده بود، آیا تعصبی از احمدی نژاد دفاع؟ بله طرفدار احمدی نژادی باش، ما نمیگیم نباش، اما این کارش که دیگه اشتباه بود، که از این کارش که باید اعلام براءت بکنی. طرف میگه نه کارش خوب بود، یعنی هنوز مبانیش قوی نیست، هنوز مبانی اعتقادیش قوی نیست که بفهمه کار حرام حرامه. حرام رو چه الان انجام بدی، چه 10 سال بعد انجام بدی، حرامه، فرقی نمیکنه، حرامه. ببینید این قوی بودن مبانی، این یک مثال عینی برای شما زدم که ببینید دقیقاً این جمله اون فرد تو گوشم، یعنی خدا شاهد من یادمه دقیقاً رو صندلی نشسته بودم، چون یه جایی بود نمیتونم بگم کجا بود، من نشسته بودم، اینم دقیقاً روبروم بود. خودم آقای فلانی چی شد؟ دیروز دیدی احمدی چه غلط کاری کرد؟ صریحاً برگشت بهم گفت نه کارش خوب بود، اصل کارش خوب بود. خیلی جالبه، انگشتش هم برده بود بالا، دستش برده بود بالا، گفت اصل کارش خوب بود، زمانش بد بود. گفتم چند روز دیگه رهبر سخنرانی میکنه میبینیم ما. گفت نه اصل کارش خوب بود، مطمئن باش. ایناست حضرت آقا. ببین چی میگه؟ میگه خلاف اخلاق بود، خلاف شرع بود، خلاف قانون بود. بعد آقا فرمودن از حقوق مردم امنیت و آرامشه. بعد میفرمایند اگر یک فردی متهم به فساد است، نمیشود به خاطر او انسان دیگران رو متهم بکنه. آقا برفرض داداش لاریجانی ها برفرض متهم و مجرم برفرض، خب چرا دو نفر دیگه رو متهم میکنی؟ خب چه ربطی داره؟ حتی اگر ثابت هم میشد، آقا میگه چه برسه به اینکه ثابت نشده، دادگاهی نرفته، محاکمه‌ای نشده، به استناد متهم کردن یک نفر انسان بیاد دیگران را، مجلس را، قوه قضاییه را متهم بکند، این کار درست نیست، این کار غلط است. بعد یه جمله طلایی گفت رهبر، یعنی طرفداران احمدی نژاد این جمله رهبر رو یعنی باید برن از خجالت آب بشن با این جمله. آقا فرمود بنده فعلا نصیحت میکنم، فعلا نصیحت میکنم. ببینید چقدر فشار روی آقا بود اون زمان. حالا یه بحثایی هم گفته میشد که آقا تو جلسات خصوصی به احمدی نژاد چیزایی گفت، حالا چون من سند مکتوب ندارم راجع به اونها نمیگم اینا رو تو این سخنرانی، ولی چیزایی آقا گفته بود به احمدی نژاد و فلان که حالا میگم، چون سند البته میدونم که اون حرفا معتبره، چون از افراد معتبر شنیدم، اما چون سند مکتوب راجع بهش ندارم نمیگم اونها رو. ولی کاملا خلاصش بگم نتیجه این حرفا میگه آقا واقعا داشت احمدی نژاد رو یه جوری تحمل میکرد، داشت کجدار و مریض مدارا میکرد که این دوران احمدی نژاد بره، تمام بشه.
آقا فرمود فعلا نصیحت میکنم، فعلا نصیحت میکنم. خیلی جمله سنگینیه. آقا این حرفو به این نفر، یعنی فعلا دارم نصیحتت میکنم. آدم روش فکر بکنه، روی این جمله فکر بکنه، فعلا دارم نصیحتت میکنم. تا اینا به احمدی بود. بعد از اینکه اینا رو گفت، آقا رفت سراغ لاریجانی. اینو طرفدار احمدی جالبه، واقعا گفت نه آقا این حرفو به هر دو نفر زد. گفتم آقا جان تو اون زمان یه جوونی گفت آقا تو اون زمان سنی نداشتی، خبر نداری، من اون زمان فیلمشو دیدم، فیلمش هم هست. آقا همه اینا رو پشت سر هم، به قول بچهای ادبیات عرب، مرجع ضمیر به کی میگرده؟ اصلا تا الان کامل داره راجع به قوه مجریه حرف میزنه، شمول حرف میزنه که میگه میای یه نفر دیگه رو، دو نفر دیگه رو متهم میکنی. خروج به احمدی بود دیگه. لاریجانی که این کار نکرده بود که. بعد از اینکه آقا گفت بنده فعلا نصیحت میکنم و اینا، رفت سراغ لاریجانی. راجع به لاریجانی هم چی گفت؟ گفت از اون طرفم رئیس اون قوه هم یه مقدار تند روی کرد، زیاده روی کرد، همین در همین حد گفت. ولی توپ بیشتر آقا به سمت احمدی نژاد بود. شما فیلمشو ببینید، متنش هست، صوتش هست، فیلمش هست. این چیزی نیست که من بخوام تاریخ رو تحریف بکنم که من اون زمان به خاطر همین بحث با احمدی نژادیا اون صحنه ها، اون این سکانس فیلمو، این سکانس این سخنرانی رو بارها و بارها دیدم، حفظ شدم. اصلا تمام توپ آقا به سمت احمدی نژاد بود. یه قسمت به لاریجانی فقط گفتش که بله شما زیاده روی کردین تو جواب دادن، چون بعضی اینکه احمدی نژاد رفت، لاریجانی زیاده روی کرده بود و صحبتایی کرده بود که احمدی نژاد وقتی داشت میرفت در لاریجانی گفت آقا بذار من جوابتو بدم. لاریجانی گفت شما جوابتو دادی، به سلامت برو. خیلی جالب بود. سنا فیلماش همه هست. جالب که میگم واقعا دردآور بود. اون روز یک شنبه سیاه مجلس واقعا هم دردآور بود. میخوام اینو بگم به طرفدار احمدی نژاد، بگید آقا توپ بیشترش تو زمین احمدی نژاد بود، بیشتر به احمدی نژاد توپید، چون احمدی نژاد کار غیر اخلاقی کرد. حالا لاریجانی اومد به عنوان وظیفه اخلاقی از خودش دفاع کنه، ولی خب این مقدار زیاد روی هم کرد، بله قبول داریم، ولی کار زشت و احمدی نژاد که چیز خیلی خیلی طبیعیه. کسانی که مبانیشون قوی نیست میان این چنین کارهایی رو انجام میدن و این چنین میان از احمدی نژاد دفاع میکنن. کار فوق العاده زشتی که اون روز انجام شد. کلن افرادی که میخوان یک سری حرفای انحرافی بزنن، این حرفها رو آغشته میکنن به کلمات قلمبه سلمبه. اینو یادتون باشه، اینو واقعا یادتون باشه. ما داشتیم افرادی که عضو فرقه‌های انحرافی بودن، وقتی باشون صحبت میکردیم آقا چی میگه این خانومه که میری کلاسش، این آقایی که میری کلاسش، این چی میگه؟ خیلی حرف خوب میزنه، عالی حرف میزنه. به خود ما میگفتن ها عالی حرف میزنه این فرد. خب باشه میدونم عالی حرف میزنه، الان به من بگو چی میگه. نمیدونم چی میگه ولی عالی حرف میزنه. خدا شاهد عین کلامشون دارم به شما میگم ها. خب با اینا حرف زدیم دیگه، عین کلامشون دارم به شما میگم. طرف علنا چش تو چش ما داره میگه آقا من نمیدونم این استاد ما چی میگه ولی عالی حرف میزنه. خب چی میگه؟ نمیدونم چی میگه. ببینید دقیقاً مشایخ هم همین شیوه داره استفاده میکنه. اصول کلی فرقه‌های انحرافی و مکاتب انحرافی یکیه عزیزان، اصول کلی یکیه. شما اصل رو بدونی بقیه خود به خود حل میشه. بقیه سری فروعات اختلافاتی با هم دارن و الا اصول یکیه. مشایخ میگه شما در ذکر یک واژه‌ای که ارتباط داره به روح انسان مؤمن که جهان درونی خودش رو باور کرده و این ارتباط پیدا میکنه با ارزش‌های متعالی. از ذکر چه میجویند ذاکران؟ همان را از ایران بجویند. ایران ذکر است. اندیشه ایرانی گوهر است، جوهر دارد. بروز ظهور اندیشه ایرانی همه‌اش زیباست. مرا مظهر ایرانی نپندارید، من تلاش میکنم تا مظهر یک ایرانی باشم، اما بدانید همانجا که زیبایی را میابید آن گوهر ایران است. در کردار، در پندار، در رفتار، بینش، در کنش همه ایران است. میگه آقا هر جا خوبی میبینی ایرانه. خب این که میشه ناسیونالیسم، این که میشه قومیت گرایی، میشه نژاد پرستی. خب این که اصلا وحدت آفرین نیست. هر کسی میگه کشور من کشور من کشور من. چرا ما نماز عربی میخونیم؟ چون این وحدتی باشه بین همه مسلمین. دعوا نشه ایرانی بگه من ایرانی میخونم، انگلیسی بگه انگلیسی میخونم، فرانسه نه، باید وحدت حفظ بشه این وسط. حتی جالبه کم کم داره پررنگ میشه این مکتب ایرانی که این دولت دهم، دولت دوم آقای احمدی نژاد، تو یک اقدام بسیار پر سر و صدا در مرداد سال 89 خانه ای رو در اصفهان به آقای ریچارد فرای که یک مستشرق ضد اسلام هست و با کانونهای امنیتی غرب هم در ارتباطه،
یه خونه ای رو تو اصفهان به چنین فردی اهدا میکنند. خب واکنش حضرت آقا چیه؟ حضرت آقا تو این زمینه چی میاد؟ چی میگن؟ میفرمایند آقا توصیه من این است، این اول آدرسش رو بگم، دیدار با رئیس جمهور و اعضای هیئت دولت 6 شهریور 90 سال 90، یعنی اون زمانی که اوج این بحث مکتب ایرانی و امثال اینها بود. حضرت آقا چی میگه؟ میگه که توصیه من این است که در زمینه علاقه به ایران، علاقه به کشور و گرایش به ایران چند نکته توجه داشته باشید. خیلی خوب، ما ایران دوست داشته باشید، خیلی خوب، ما که نمی‌بینیمش باشه، باید چند نکته توجه داشته باشید. یکی اینکه مهمترین بخش مربوط به کشور زبان و ادبیات است. علاقه به ایران اینجوری تحقق پیدا می‌کند. ما در کشور زبان‌های مختلفی داریم، اما زبان ملی فارسی است. بنابراین نباید تصور شود که زبان فارسی نماد ملیت ایران نیست. چرا هست؟ روی موضوع تکیه شود. خب زبان رو از آقا گفت. بعد میگه یا روی ایران بعد از اسلام تکیه شود. افتخاراتی که ایران دوره اسلامی دارد در هیچ دوره دیگر از دوره‌های تاریخی نداشته. من این رو با استدلال عرض میکنم و این قابل اثبات است. حتی راست میگه آقا. این هر کسی واقعا بدون تعصب و کاملا منصفانه واقعا تاریخ رو مطالعه کرده باشه، میبینه که ایران بعد از اسلام افتخاراتش اصلا فوق العاده بالاتر از ایران قبل از اسلامه. میگم بدون تعصب باید نگاه کرد. بخوایم تعصبی نگاه کنیم نمیتونیم. طرف میگه ایران قبل اسلام مثل اون دوی مخفی که بود، که دوی مخفی نبود، مصاحبه بود. طرف میره از 4 تا جوون امروزی سوال میکنه که کوروش چیکار کرد؟ میگه کوروش خیلی کار کرد، کوروش فوق العاده بود، اصلا ما هر چی داریم از کوروش داریم. بعد خبرنگار سوال میکنه خب بگو چی داریم، مثلا یکیشو بگو. نه نمیتونم، اینقدر زیاده که نمیتونم. میگه آقا یکیشو بگو. میگه نه نمیتونم الان. درنش اینجوری نه، اینجوری نه، قابل اثباته. انصافا ایران بعد از اسلام یه چیز دیگه است. حضرت آقا میگه آقا هی میگی ایران، خب بگو ایران، اسلامش هم بگو. چرا فقط رو ایران تکیه میکنی؟ ایران بعد از اسلام حرف بزن راجبش، از اسلام هم بگو دیگه. بعد آقا میگه گسترش کشور، پیروزی‌های بزرگ نظامی، پیشرفت‌های عظیم علمی کشور همش مال دوره‌های بعد اسلامه. نه اینکه قبل اسلام از این چیزها نداریم. چرا؟ اما نسبت به دوره اسلامی ناقصه، کمه. البته یک چیزهایی به عنوان گفته‌ها مطرح می‌شود، اما چیزهایی نیست که مستند باشد و کسی بتواند آنها رو اثبات کند. اینها قابل اثبات نیست. اما آنچه که در دوره اسلامی واقع شده قابل اثبات روشنه. چرا؟ سندش هست، مدرکش هست. بعد آقا مثال میزنه، میگه شما نگاه کنید ببینید پیشرفت نظامی و علمی و فرهنگی ایران در دوره دیلمی ها و از اسلام دیگه، سلجوقی ها، بعدن صفویه، حتی در ایران و قسمت در این بین تو این وسط تاریخی در بخشی از دوره حاکمیت مغول ها حتی اومدن ایران، میدونید دیگه، تحت تأثیر فرهنگ ایران قرار گرفتند. مغول ها تحت تأثیر فرهنگ ایران قرار گرفتن، مسلمان شدن بعضی از اونها. خب چه کارهای برجسته و عظیمی صورت گرفت. اگه کسی میخواد از ایران و ایرانگری حمایت بکند، خب ایران دوران اسلامی، ایران بعد از اسلام هم مدونتره، هم مستندتره، هم قابل قبولتره، هم جلوی چشمه. کتابش جلوی چشمه، معماریش معماری مساجد و ستونها و جای مختلف جلوی چشمه، سند و مدرک تاریخیش جلوی چشمه، نشانه‌های علمیش هست، تاریخش هست، روشنه. خیلی آقا عالی حرف زد. آقا اصلا ایران قبل باستان رو نفی نکرد و گفت بله ما ایران قبل باستان هم بله داریم، اما خب اولا سند و مدرکمون ناقصه از ایران قبل باستان که واقعا هم ناقصه. ثانیاً بخوای ایران قبل اسلام رو مقایسه بکنی با ایران بعد اسلام، زمین تا آسمون فرق میکنه. چجوری میخوای اینها رو با هم مقایسه بکنی بعد بگی ایران باستان مثلا بهتر بود؟ با چه استدلالی، با چه سطح استدلالی؟ ببینید آقا چقدر زیبا استدلالی حرف زد. میگه خب میخوای از ایران دفاع بکنی، خب ایران بعد اسلام هم بگو دیگه. چرا فقط چسبیدی به ایران؟ خب بگو ایران بعد از اسلام. بگو ایران بعد از اسلام پیشرفت کرد که ارزش اسلام بیاری بالا. نگه فقط بشین از ایران حرف بزنی. یکی دیگه از کارهای عجیب احمدی نژاد تو این مقطع که با واکنش رهبرم مواجه شد، موازی کاری‌هاش تو دولت بود. مثلا برای پیگیری برخی اهداف و برنامه‌های خودش تصمیم میگیره تو زیر مجموعه نهاد ریاست جمهوری یک نهادهای موازی با وزارت خارجه ایجاد بکنه.
چرا؟ چون بخواد وزارت خارجه کارهای دل بخواهش رو انجام بده، خب مجلس جلوشو میگیره، وزارت خونه است، زیر نظر مجلسه، مجلس میتونه نظر بده، زیر نظر مجلس نه، ولی مجلس میتونه وزیر رو استیضاح کنه، بالاخره میتونه سوال جواب کنه. ولی وقتی یک نهادی مستقیم زیر نظر خود رئیس جمهور باشه و وقتی به مجلس هم نداشته باشه، اونجا که دست مجلس بسته است. ورزش رو عزیزان میدونن، ما قبلا وزارت ورزش نداشتیم، یک معاونت بود زیر نظر مستقیم رئیس جمهور. ولی نمایندگان مجلس گفتن برای اینکه بتونیم بهتر زیر نظر داشته باشیم وزارت خونه بشه. اینجا احمدی نژاد دید برای کارهای وزارت خارجه بخواد فقط به وزارت خارجه تکیه بکنه، نمایندگان مجلس کدام گیر میدن. ما چیکار کرد؟ یک نهادهای موازی تو دولت ایجاد کرد برای وزارت خارجه، یعنی همون کار وزارت خارجه رو انجام میده، نیاز هم نبود نهاد تشکیل بشه، ولی برای اینکه خودش رئیسش باشه چنبره بزنه این کارو کرد. نهادهایی مثل شورای عالی امور ایرانیان خارج از کشور، به امورات ایرانیان خارج از کشور، خب این که وزارت خارجه هست، چه نیاز ایجاد بکنی؟ یا معاونت امور بین الملل ریاست جمهوری، خب این واسه چی این ایجاد کردی؟ خب وزارت خارجه واسه کارش چیه؟ حتی تو این موازیکاری‌ها به نهادسازی هم اکتفا نکرد، بلکه برخی از چهره‌های دولت مثل مشایی و بقایی رو به عنوان نمایندگان ویژه خودش تو سیاست خارجی مناطق مختلف جهان منصوب میکنه. خب چه نیازی از وقتی تو سفیر داری، وقتی تو سفارتخونه داری، سفیر داری، چه نیازی هست که بیای افراد دیگه رو موازیکاری منصوب بکنی؟ بعد حضرت آقا دوباره از خودش هزینه کرد، اومد وسط در دیدار با رئیس جمهور و هیئت دولت در 8 شهریور 89. آقا فرمودند که یک مسئله دیگر هم در مدیریت‌های دولتی کار موازی است. در دولت نباید کارهای موازی انجام بگیرد. تناقض در تصمیم گیری ها به وجود می آید. وقتی دو دستگاه مسئول یک کاری هستند، این یک تصمیم میگیرد، آن هم یک تصمیم دیگر میگیرد و از همه اینها بالاتر مسئولیت از بین میره، لوس میشه، هر کی واسه خودش حرفی میزنه. فرض بکنید توی فلان مسئله اقتصادی یا فرهنگی یا سیاست خارجی اگر چنانچه یک مشکلی پیش بیاد، مسئولیت لوس میشه. وقتی کار موازی انجام گرفت، مسئولیت حالت خودش رو از دست میده، لوس میشه. در داخل دولت هم دیگر نبایستی از موازی کارها وجود بیاید. حالا یک موارد خاصی است، اما کلیش این است که موازی کاری خوب نیست. ببین حضرت آقا چی میگه اینها رو، چقدر حضرت آقا این موارد تاکید میکنه. وقتی نهادی داری، وقتی جناب عالی اومدی، مثلا حتی جالبه تو همون قضیه که من گفتم وزیر کار رو استیضاح کردن، تو هم بحث تامین اجتماعی، احمدی نژاد می‌خواست تامین اجتماعی از این مجموعه وزارت کار بیاره بیرون که باز نمایندگان مجلس اعتراض کردن. از این کارها و از این جور متاسفانه لجبازی‌ها زیاد داشت تو بحث احمدی نژاد و کارهای احمدی نژاد پیش میرفت و ایجاد میشد. از این متاسفانه لجبازی‌ها که خود اینها یک نوع هزینه‌هایی رو برای کشور ایجاد می‌کرد، مردم یک طرف، مسئولین یک طرف، ائمه جمعه، علما یک طرف، واقعا هزینه داشت برای کشور ایجاد. یعنی واقعا این 4 سال دوم احمدی نژاد هزینه‌های زیادی رو از این منظر به کشور وارد کرد و مدام دعوا و امثالهم تو کشور زیاد میشد. حالا ادامه باشه واسه بحث قضیه آقای مصلحی و وزیر اطلاعات باشه واسه جلسه بعدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.